سلام، درس 90 رو شروع می‌کنیم با عنوان Expressions with bring and take. خب در ادامه درس قبل این بار می‌نویسیم سراغ افعال bring و take. نکته‌ای که جلسه قبل گفتم و باز تکرار بکنم، فراموش نکنید که این دوتا کتاب رو که مکمل این چند تا درس هستن رو، یعنی از درس 89 تا 93 در این کتاب این یکی میخونیم، این دوتا کتاب مکملش هستن. مواردش هم اینکه کجاها از این کتاب رو بخونید و تو درس 89 توضیح دادم. این دو تا کتاب رو از کانال تلگرام دانلود کنید، داشته باشیدش و درس 89 رو هم نگاه کنید که اینجا نحوه استفاده از اینا رو توضیح دادم. بریم سراغ درس. Phrasal verbs with bring. Each example is a typical spoken sentence and a more formal equivalent is provided in brackets. خب ما phrasal verb رو با فعل bring داریم، کلمه ای هم که فرمال تر از ایناست رو اونجا معرفی میکنیم. مثلا My father's parents brought him up in the country because they thought that country life was better for children. To bring something up یعنی کسی رو تربیت کردن، رشد دادن، رشد و نمو به کسی، شخصی رو با bring somebody up میگیم. بزرگ کردن مثلا بچه که به جای این میشه از فعل raise هم استفاده کرد. My father's parents raised him in the country. بعدی Don't give up. I'm sure you'll bring it off in the end. To bring something off یعنی موفق شدن، اون کار رو به خوبی و درستی و با موفقیت انجام دادن. به جاش از فعل succeed هم میشه استفاده کرد. Cold winds always bring on her cough. میگه هوای سرد معمولا باعث میشه که چی بشه؟ دوباره سرفه ها شروع بشه. bring on به معنی شروع شدن، دلیل یک چیزی برای شروع شدن چیز دیگری. cause to start. Cold winds always cause to start her cough. به این حالت هم میشه گفت. The strike brought about a change of government. brought about که در واقع میشه bring about به معنی دلیلی برای به وجود اومدن یک چیزیه، اتفاق افتادن. Ford Motors are bringing out an interesting new model in the spring. Bring out یکی از معانیش البته به معنی معرفی کردن. میگه فورد موتورز میخواد یه محصول جدید معرفی کنه. I hope they don't bring back capital punishment. ببخشید. میگه امیدوارم که چی رو برنگردونن؟ capital punishment. capital punishment یعنی مجازات مرگ، اعدام. bring back یعنی بازگرداندن. They promised to bring down taxes but they have actually raised them. bring down پایین آوردن، کم کردن که lower میتونین به جاش بگیم. Inflation will probably bring down the government. اینجا میبینید یه معنی دیگه داره. bring down میگه این تورمی که هست احتمالاً این دولت رو چیکار میکنه؟ دولت رو میندازه، باعث سقوط این دولت میشه. بیشتر معنی collapse میده اینجا. حالا اینجا نوشته destroy و یا collapse میتونیم بگیم. Keep trying to persuade him and you'll bring him round to your point of view. To bring somebody round یعنی متقاعد کردن یه نفری. یعنی persuade هست. بخش دوم phrasal verbs with take. Doesn't he take after his father? They even sound the same. take after یعنی به یکی رفتن. مثلا چهره یه نفر خیلی شبیه به مثلا مادرش یا به پدرش. میگه doesn't he take after his father. به باباش نرفته، چقدر شبیه همه. I wish I could take back what I said to her. Take back یعنی پس گرفتن. کاش میشد حرفمو پس بگیرم. It's hard to take in his lectures. He speaks in such an abstract way. Take in دقت کنید که اکثر اینا چند تا معنی دارن. ما در مورد همین معنی که تو جمله اومده میگیم. take in به معنی درک و فهمه. اینجا میگه سخته که سخنرانی ها اینو بفهمی. کلمات انتزاعی عجیب غریب زیاد استفاده میکنه. She was completely taken in by him and agreed to give him all her money. Taken in به معنی سر یکی شیر مالیدن. یه نفر رو گول زدن.
که به جاش میتونید از deceive استفاده کنید. بعدی sales have really taken off now. We should make a good profit this year. taken off که مثل همون take off هواپیما در نظر بگیرید. منظور رشد کرده، رشد خیلی زیادی کرده. بعدی the plane took off 2 hours late. took off بلند شدن از زمین. اینجا به معنیه که همشون taken دیگه. take off take took taken این شکلی میاد. ببینید برای همینه که اینو فرق میکنن با. بعدی she's very good at taking off her teacher. She sounds just like her. take off وقتی در مورد آدم به کار میبریم یعنی ادای یکی رو در بیاریم. She's very good at taking off her teacher. ادای معلمش رو خوب در میاره. بعدی we'll have to take on more stuff if we're to take on more work. take on وقتی در رابطه با کارمند و اینا به کار میبریم معنی استخدامه. از اون ور باز میگه که if we're to take on more work قبول کردن، کار گرفتن. اگه کار میخوایم بگیریم کار بیشتر باید آدم بیشتری هم استخدام کنیم. بعدی میگه که Nelson is going to take over as manager in July. take over یعنی کنترل یک کاری رو به دست گرفتن، شروع کردن یک کار. بعدی she took to him at once and they soon became close friends. She took to him. take to somebody یعنی خیلی سریع از یه نفر خوشتون بیاد یا برعکسش. When did you take up golf? take up به معنی شروعه و معمولا این take up رو برای سرگرمی و تفریح و اینا به کار میبریم. همونجوری که میبینید برای گلف هم گفته. اما بخش آخر نوشته common expressions with bring and take. خب سری عبارتهای رایج با این دوتا فعل داره. میگه The new regulations will be brought into force in May. Be brought into force یعنی عملیاتی میشه یه چیزی. حالا اینجا البته در مورد قانون صحبت کرده، اینجا میگه که یعنی تبدیل به قانون میشه ولی کلا عملیاتی شدن یک چیزی رو میگن. حالا قانون هم عملیاتی میشه دیگه. بعدی his research brought some very interesting facts to light. Bring something to light مثل میگه یه چیزی رو زیر نور بذاریم دیگه، یعنی آشکار کردن. میگه تحقیقاتش یه سری حقایق جالب و آشکار کرده. Matters were brought to a head when Lily was sacked. Be brought to a head در واقع اشاره به یک وضعیتی میکنه که به یک نقطه مشخصی رسیده. خب به یک جایی رسیده که از اونجا خب طرف مثلا حالا هر کسی که داره به کار میبره احتیاج به یک عملی داره. اینجا هم توی براکت توضیح خوب داده، میگه reached a point matters reached a point where changes had to be made. یعنی وضعیت به یه جایی رسید که باید تغییراتی اعمال میشد. when Lily was sacked وقتی که sacked هم معنی اخراج است، وقتی که لیلی اخراج شد. It's better that everything should be brought into the open. It's better that everything should be brought into the open. To bring into the open, bring something into the open یعنی یه چیزی رو پابلیک کنید، یه چیزی رو در معرض عموم بذارید، همه ببینن. بعدی his new girlfriend has really brought out the best in him. To bring out the best in somebody یعنی یه کاری کنید اون آدم با آدم بهتری تبدیل بشه. در واقع میشه گفت خوبی از خودشون هست، یعنی دختره انقدر خوب بوده که اون آدم تأثیر مثبتی روش ایجاد شده. بعدی don't let him take advantage of you. take advantage of somebody یعنی از یه نفر سوء استفاده کردن. اما اگه باشه take advantage of something یعنی استفاده بهینه از یه چیزی کردن. برای آدم با چیزش متفاوت. اگر آدم بگیم میشه سوء استفاده، یک چیزی اون وسط باشه بعدش یعنی آدم در کار نباشه، take advantage of something باشه یعنی حد اکثر استفاده، بهترین استفاده از یه چیزی کردن. After 20 years of marriage, he takes her for granted.
If you take somebody or something for granted یعنی بهش توجه نکن. اگر بگیم take somebody or something for granted یا granted یعنی دیگه اون ارزش واقعی براتون نداشته باشه، سرسری بگیرید، یه چیزی رو کم اهمیت بده باشه براتون. I took it for granted you'd come. You always do. I took it for granted وقتی این شکلی میگید به معنی اینه فکر میکردمه، حدس میزدمه، تصورم این بوده. میگه تصورم این بود که تو میای چون همیشه میای دیگه. She immediately took control of the situation. To take control of something یعنی وضعیت رو در اختیار گرفتن، کنترل یک چیزی رو در اختیار گرفتن، مدیریت کردن یک چیزی. His unkind words took my breath away. اگه بگیم if something takes my breath away یعنی انگار که نفسم حبس میشه، شوکه شدن. شوکه شدن یا surprise میتونه در کانتکست های مختلف هم معنی مثبت داشته باشه هم منفی. مثلا اینجا منفیه اما اگه مثلا یه نفر سورپرایزتون کنه اونجا هم میتونه. بعدی the story takes place in Mexico. take place یعنی اتفاق افتادن. به جاش میتونید از happen استفاده کنید. The story happens in Mexico. بعدی Leaving his job before he's found a new one is taking a risk. To take a risk یعنی یک ریسک کردن. بعدی It's impossible to take such a silly suggestion seriously. To take something seriously برعکس to take something for granted. یعنی یه چیزی جدی گرفتن. دقت میکنید که من هر کدومو که میخونم بعد بلافاصله میتونم خنثیش کنم از تو جمله درش بیارم. میگم مثلا to take something seriously. این چیزی که این مدت هی روش تاکید کردم که شما باید بتونید جملات رو، کلمات رو، عبارت ها رو خنثی در بیارید. منظورم دقیقاً همینه. یعنی در این حد که شما یه جمله رو میخونید سریع متوجه شید که کدوم عبارته و من میتونم اون عبارت رو جمله در بیارم. این مهارتی است که بسیار ساده است اما بسیار بسیار مهمه و به شما کمک میکنه که شما بتونید از متریال جدید هم یاد بگیرید. بعدی میگه که don't forget to take travel costs into account in the budget. To take something into account یعنی این travel costش میشه عوض بشه همیشه. To take something into account یعنی در نظر گرفتن یک چیزی. He doesn't seem to take pride in his work. To take pride in something یعنی به چیزی افتخار کردن یا ازش راضی بودن. و آخری میگه که you must take the opportunity to visit the castle while you're here. To take an opportunity یعنی از یک شانسی استفاده کردن. حالا یک شانسی به شما رو کرده، شما ازش استفاده کنی میشه take an opportunity. درس فوق‌العاده مهمی است. همونطور که در درس قبل هم گفتیم تمریناشو حتما انجام بدید. فراموش نکنید که این دوتا کتاب رو از تو کانال تلگرام دانلود کنید. مکمل های این چند تا درسن. از درس 89 تا 93 این دوتا کتابی که اینجا هست که توی کانال تلگرام گذاشتم، لینک کانال تلگرام تو دسکریپشن هست، دانلود کنید. مکمل های این درس هستند. سوالی هم اگر داشتید توی کامنت ها مطرح کنید. تا جلسه بعد.